توی اسرائیل توی یه جای امن نشستم وقت از روح الله زن بترسم؟ اونم با وجود پشتگرمی که خودش میدونه که از سمت اینجا دارم، واسه چی باید ازش بترسم؟ با یکی از دوستانم به نام سپیده پور آقایی صحبت کردم، گفتم که من نیاز به یک کار سوم دارم. سپیده، میتونی جایی رو به من معرفی کنی؟ کسی رو خبرگزاری هستش که نیاز به نویسنده خبرنگار داشته باشه؟ که ایشون گفتش که آره، یکی از دوستان هست، اینا برای خبرگزاریشون نیاز به یه نفر خبرنگار دارن. گفتم کجاست؟ گفتش که ازش آمد نیوزه. حدود یک ماه من برای یه خبرگزاری کار کردم، دامین این سایت دستم بود و یوزر پسورد این سایت دستم بود و روش می نوشتم که حین همکاری باشون با جناب روح الله زم آشنا شدم که فهمیدم ایشون مدیر مسئول این خبرگزاری هستن. اینکه یه روز شد سایتش هک شد، تکراری شده بود این دروغ که سایتم هک شده، دیگه یه چیز تابلو شده. دقیقا خودش کرده بود این کارو و من وقتی که معرفیش کردم به شخص، گفتم که من شخصی رو میشناسم که بتونه کمکت بکنه و سایتو برگردونه و با این شخص صحبت کرد، از این ور به من گفتش که اوکی حل شده، سایتو باز میکنیم از فردا، هر شب سایتو باز کنیم از فردا. بعد از اون ور با اون شخص گفته بودش که نه الان نمیخوام سایتو باز کنم، میخوام بزنم گردن جمهوری اسلامی بتونم غرامت بگیرم. اون شخص کسی نبود جز یک افسر اطلاعاتی اسرائیل که من باش در ارتباط بودم و با هم همکاری میکردیم بر علیه جمهوری اسلامی و تو خیلی مقاطع زمانیشون به من کمک کردم و من هم به ایشون کمک کردم در راستای حفظ امنیت اسرائیل. ایشون قرار بود فقط برای سایتشون با این شخص در ارتباط باشن، اما بدون اینکه اصلا به من بگن ارتباطشون رو با این شخص ادامه داده بودن و لازم به این افسر اطلاعاتی اسرائیل گفته بودش که من اطلاعات از ایران بهت میدم، تو در ازاش به من پول بده، تو در ازاش منو تقویت بکن، من فلان شبکه رو بندازم. طرح راجب تلویزیونه، یکیشو از محمد حسینی گرفتم که اون تقریبا برای یک سال که اصلا یه چیز غیر منطقیه، چیزی مثلا توی مایه تلفیق سه تا شبکه تلویزیونی من و تو، جی ام و بی بی سی. جالب اینجاست که الان توی متنی بیانیه که امروز منتشر کردن در واکنش به فایل های صوتیشون که من گذاشتم، نوشتن که این فایل های صوتی رو از سپاه پاسداران من دریافت کردم. چطور من در اسرائیل زندگی میکنم و میتونم با سپاه قدس، سپاه پاسداران یا نهادهای اطلاعاتی ایران ارتباط داشته باشم؟ که کوچکترین ارتباط اینجا با چنین نهادهایی زندان و یا اخراج کامل از اینجا رو داره. از اون فایل صوتی از کجا میتونه به دست من بیاد جز از داخل همینجا؟ گفتم اگه میخواد بیاد اینجا کلا مثلا اینجا مستقر شده امکانات اینا هرش بخواد بهش بده. میسوزم آخه اونجا ها، ببین میسوزم اونجا. حالا فکر کن من فردا اصلا دو نفر تو ایران بفهمم من پا شدم اومدم اونجا، چرا یه که تمام رسانه ها میشه و چرا خودشون میدن پای تلفن آشر جان میکردن؟ پس ایشون باید بپذیرن که جاسوسی میکردن برای موساد. آقای زن واقعا میخوام اینو بهت بگم، خجالت بکش، یه جایی بالاخره یکی دروغاتو رو میکنه و تا کی میخوای بشینی پای بنگ و افیون توهم بزنی و فکر کنی مردم احمقن و میتونی سرشون کلا بذاری؟ حالا من اون طرحی که فرستاده رو برای شما میفرستم روی همین اسکایپ، میفرستم براتون فایلش رو، شما یه مطالعه بکنین، یه نگاه بکنین. من باید برم اینجا، خوب نمیتونی کمترش بکنین براشون؟ چرا میشه کمتر کرد؟ رقمی که از سازمان اطلاعاتی اسرائیل خواسته بودن سه میلیون دلار بود که کسی ندونه بهتر. ولی من گفتم دولت ترکیه داره این پولو میده، یعنی یه کانال دولت ترکیه. حالا شما بگی میتونیم عوض کنیم، میتونیم بکنیم از آمریکا. نه بر ما فهم میکنه، درسته مخفیانه تصویر میشه، اما چون تو کنست میره، تو مجلس میره، کارت سیاسی ما باید مطلع باشه. واقعا داره با ذهنیت مردم بازی میکنه و واقعا مردم ما بدون تحقیق این شخص رو باور کردن. با محمد صحبت کردم، گفتم آقا این تلویزیون بشه که بیا با هم تلویزیون را بندازیم، مثلا تو هم برنامه ریاستات مثلا برو رو تلویزیون و ما میتونیم تو کوتاه مدت
تو داخل یه کاری بکنیم که اصلا داخلی بهتره کنیم با همین یه دونه یه ریستارت تب انتخابات اینو کوکتل مولوتوف و نمیدونم ترق بازی و از این چیزا و اینا شب انتخابات سادم تبکنن اینو میشه بستش داد بازخورش میشه رو این گرفت باشه دست مرسی خوربن این آدم بر ضد مردم ایران داره کار میکنه.